hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. این بیمبگ منه. البته بهتر بگم که لاشه بیمبگ. و اینم یه لاشه بیمبگ دیگه است که اینو من 1.5 سال دارم استفاده میکنم و اینو حدودا 3 سال پیش دوختم. همونطور که ببینید یکم توش خالی شده، یعنی خالی نشده، این به خاطر اون یونانیتایی که توش داره یکم انگار خوابیده باشه اون یونانیتا. این مواد داخلش یونانیت پودر شده است. من الان میخوام داخل اینو با داخل این یکی کنم و مقدارش رو بیشتر کنم تا این تو پرتر بایسته و روکش بیمبگم رو عوض کنم. برم پارچه مبلی بگیرم چون اینا پارچه تدی لباسیه. حالا میخوام برم ببینم که پارچه مبلی یا تدی، حالا یا یه پارچه دیگه، ببینم چی واسش خوب میشه که 2.5 متر احتیاج دارم. الان میرم بیرون که با هم سفارش بدیم. اینا پشتشون زیپ دادم خودم که اینطوری راحت در بیاد. یه وقت میخوام رویش رو بشورم و اینا راحت باشه. حالا اینو در میارم من. این بیرونی ها، بیمبگ‌های بیرونی هیچ کدوم داخلشون زیپ ندارن. میگم داخلشون هیچ کدوم داخلشون آستر ندارن. دیگه من اینو آستر دادم که ببینیم چقدر داخلش خالی شده. حالا میخوام اینو پر کنم. داستان ها داریم. این بیمبگ با اینکه خیلی جا گرفته بود برای نگهش داشته بودم چون میدونستم که خب اینو 1.5 سال استفاده کردم و میدونستم که این میخوابه. اینو نگه داشتم برای وقتی که خوابید و خواستم داخلش رو دوباره پر کنم یونانیت داشته باشم که ترجیح همینه که این آستر رو نگه دارم، یعنی توی این آستر پر کنم. حالا این دوتا رو با خودم میبرم بیرون که توی بیرون اینا رو یکی کنم، چون تو خونه اگه بخوایم این کارو بکنم تمام خونه میشه یونانیت. همونطور که میبینید کلا با اتو هم دوست نیستم. بعد این یه مدته من اون کاپشن‌های خودم پوشیدم، یعنی کاپشن‌هایی که البته اینا طراحی خودم، ولی انقدر که مثلا اونا رو دیگه پوشیدم کلا روسری اینا نمیذاشتم. من بعد مدت‌ها یه روسری گذاشتم. یه حس غریبی دارم. برم که دیر شده. امروز یکم مشکل برام پیش اومد، نتونستم صبح زود به کارم برسم. بریم ببینیم که چطور پیش میده، ببینیم چی انتخاب میکنیم. این پارچه است اینا رو کار اینو خیلی خوش آمد. این خوبه. آقا خسته نباشی. مثلا بالا چهار میرسن لام شده. نه این بالایی بگیرم یا پایینی؟ دکترشی؟ پایینی؟ اینو انتخاب کردم. درست کنم. من وزنم کمه. از ویدیوی قبلی تا الان ببینید چقدر گذشته که من اینقدر تغییر کردم. بالاخره پارچه که انتخاب کردم رسید. دیدم با هم بازش کنیم برای بیمبگم.
همونه اشتباه نشده. قشنگ یک هفته گذشته دیگه یه بار اومد، بعد اشتباه اومده بود، دوباره فرستادم تهران، دوباره بسید کمه مقدارش. با این گفتم رویش رو نیماره اندازه بزنم ببینم. یادم نیست اینو گرفتم، بعد برم ویدیو رو نگاه کنم ببینم این همونه. حالا بریم با هم برش.